تو دقیقاً خود تو استثنایی هستی، حتی وقتی که احساس میکنی نیستی. ممکنه الان احساس کنی که گم شدی، اما چیزای بزرگ دارن به سمتت میان. تو از چیزی که فکر میکنی خیلی قوی تری، کلی کار برای انجام دادن داری. تسلیم نشو، به یاد داشته باش که تو مهمی و هیچ وقت تنها نیستی، چون تو خودتو داری. و بدون قهوه هرگز. سلام، من نیوشا هستم، یک بازیگر مهاجر. به کانال من خیلی خیلی خوش اومدین. باورتون نمیشه همزمان موبایل رو به شارژ زدم، با اینکه الان ساعت 11 و قهوهم ریخت با اینکه الان ساعت 11 و 25 دقیقه است، ولی تو خونه ما اون نوری که باید نیست و من مجبور شدم اینو روشن کنم، لامپ و نور رو ازش استفاده کنم و فکر میکنم یه کوچولو هم سایه انداخته، اما به بزرگی خودتون ببخشید دیگه، چون من خیلی عجله دارم. بعد قهوه‌مو بخورم، ساعت 12 راه بیفتم برم امتحان زبان ترکی دارم. در واقع این کلاس زبانی که ما میریم هر 3 درس یه امتحان میگیره و این اولین امتحانشه بعد از 3 درس و من تا حالا این دوره ها رو نگذروندم که بدونم امتحاناتش چه شکلیه. خیلی چیز برام یه ذره عجیب غریبه. بعد اینکه اصلا هم نخوندم، مسئله اینه، یعنی خوندن قرار نبود بخونیم، چیزی که قرار یاد بگیریم و سر کلاس یاد میگیریم دیگه. الان مدرسه نیست که من بخوام کتابو باز کنم جمله به جمله مثلا برام به خاطر اینکه نمره بیارم. به این خاطر من به خودم گفتم تو نباید بخونی، به خاطر اینکه اگه یاد گرفتی که گرفتی دیگه. اگه قرار باشه این شب امتحان مثلا انگار مدرسه میری اینو شروع کنی خوندن به خاطر نمره، پس اون خوندن نیست، پس تو یاد نگرفتی. بنابراین با این منطق نخوندم و فقط همینجوری گرامرها رو یه ورق زدم که برای خودم یادآوری بشه. با اون یادآوریه احساس کردم که بلدم، یعنی در مکالماتم اینو دارم استفاده میکنم و نیازی به دوباره ازبر کردن و حفظ کردن نیست. خلاصه این از ماجرای زبان ترکی و امتحانمون که دیروز براتون تعریف کردم، یعنی تو ولاگ قبلی بهتون گفتم که به خاطر اون اومدم. یه موردی دیروز من بهش برخوردم، خیلی برام جالب بود. وقتی که از آنکارا می اومدم راه ها رو بسته بودن. بعد این متروبوسی که من سوار شدم، متروبوس یه چیزی مثل همون اتوبوسه، بهش میگن متروبوس. متروبوسی که من سوار شده بودم از یه مسیر طول و درازی اومد که اصلا نمیرسید، هر چی میرفت نمیرسید. مثلا تو مسیری که روز معمولی میتونست توی نمیدونم دیگه نهایتا نیم ساعت بیاد، البته بدون ترافیک اگه باشه، دیروز 2 ساعت و نیمه من اومدم و خیلی جالب بود. تو اون مسیر جا نبود که من بشینم و وایستاده بودم. یه خانومی حتی حجابش حجاب معمولی خیلی کیپ تا کیپ ترکا نبود، اصلا چادر سرش بود، چادر نمیدونم بگم عربی نه، ولی یه چادر مانندی سرش بود. بعد جالبش این بود که یه تایمی که گذشت، مثلا یه 40 دقیقه که گذشت، اون خانوم با اینکه من بی حجاب بودم، مثلا قطعا پوشش من برای یه آدم مثلا با حجاب خب مناسب نیست دیگه، ولی اینجا اینطوری نیست، اینجا این خبرها نیست و این خیلی باعث به نظرم باید بگم افتخاره. یعنی خیلی خوبه برای این مردم که به این درک رسیدن. مردم که نه، باید بگیم دولت دیگه، یعنی دولت همچین اجازه ای رو داده که آدم حالا چه بی حجاب چه با حجاب همه در کنار هم برابر زندگی کنن. بعد خیلی جالب بود که این خانوم از جاش بلند شد، با اینکه از منم یه مقدار سنش یه مقدار نه خیلی بیشتر بود. گفتش که یکم هم تو بیا بشین، تو خیلی وایستادی. گفتم نه شما بشین و اینا. گفت نه اصلا امکان نداره،
دست منو گرفت کشوند جای خودش بشینم و اون لحظه واقعا یه کمک خیلی بزرگی بود، چون من در واقع پریود بودم، مساعد نبودم، به زور وایستاده بودم و وقتی که اون جاشو به من داد واقعا برای من خوشایند بود، چون پاهام همه داشت درد میکرد، خیلی بد بود. ولی خب میخوام اینو بگم که چقدر اون صحنه برای من قشنگ بود و چقدر صحنه‌هایی که از ایران دارن ویدیو میفرستن که تو مترو و اتوبوس و اینا به خاطر اینکه یکی حجابشو برداشته مورد حمله یه سری آدمایی که حالا همه نه، اون یه سری آدمایی که قبول نمیکنن، نمیپذیرن قرار میگیرن، خیلی بده، وحشتناکه. این برام نکته جالب و قشنگی بود، گفتم که اینجا براتون تعریف کنم، خالی از لطف نیست. خلاصه آقا ما قهوه‌مونو بخوریم، خوبم شده، بعدم پاشم برم به امتحانه برسم. یه اتفاق خوبی که هست اینه که من الان امتحانمو بدم دیگه کلاس نداریم، تعطیل میشم میام خونه. بعد کلی خونه کار دارم، چند روز نبودم، باید یه مقدار یه حال اساسی به خونه بدم، خیلی نیازمند یاری ماست. بچه‌ها من دیروز بهتون گفتم به خاطر نمیدونم انتخابات و اینا راه ها رو بستن، دلیلش این نبود، دلیلش 2 ماراتونی بود که داشت توی استانبول برگزار میشد، حالا استانبول یا ترکیهش رو نمیدونم، ولی دلیلش 2 ماراتون بود که اون محدوده‌ای که من ازش داشتم میومدم و بسته بودم و مجبور شدیم که مسیرمون طولانی شد. دلیلش دوباره میگم سیاسی نبود، انتخابات نبود، دلیلش 2 ماراتون بود. هم یادم بود که بهتون توضیح بدم، چون جایی گفتم نمیدونم انتخابات دلیلش چیه، میپرسم بهتون میگم دلیلش این بوده، پس 2 ماراتون. شما با من همراه باشید تا در ادامه بهتون بگم چه خبره، امتحانمو چطور دادم. با من همراه باشید. میخوایم بریم کجا؟ خونه آقا شجاع. اینا رو بپوشم، یعنی اول و آخر وقتی آدم گیر بده به یه لباس یا یه کفشش همش همونو میپوشه، مثل من که گیر سپیچم به این کتونیا و دائم هی سعی میکنم لباسایی بپوشم که اینو بخوام باش بپوشم. آی مدیونی فکر کنین من از پاشنکش استفاده میکنم، چون استفاده نمیکنم و الان میخوایم برویم امتحان بدیم. بدو بریم. سلام، چطوری؟ خوبی؟ عسلی موشی کجا بودی؟ دلم برات تنگ شده بود. موشی خوشگل منی تو، جگر منی تو، عسل منی تو، خوشگل منی تو، عسل منی تو. آخیش کدی سلام، من نیشا هستم، یک بازیگر مهاجر. به کانال من خوش اومدین. دمای هوا امروز در استانبول همین الان همکنون 21 درجه، اما هوا بسی ناجوان مردانه گرم است چون رطوبت هوا خیلی بالاه. من الان خیلی گرممه ولی خب دیگه راه دیگه ای ندارم، باید با همین برم با همین برگردم. فقط عقل کردم چون زود برمیگردم دیگه دنبال خودم کاپشن ماپشن را ننداختم، برم زود امتحانو بدم و بیام. حله.
یعنی قشنگ هوا از اون هواست که قشنگ باید بری انگار بهاره، اومدی تفریحات نوروزی. این مدلیه، باید بار و بندیل تو جمع کنی یه سفر بیا استانبول. اینقدر هوا خوبه. موهامم داره بلند میشه دیگه، حالتش کلن یه جوری شده خوب وای نمیسته، یعنی مدل‌های متفاوت وای میسته، خیلی وزوزی میشه. یکی اومده بود نوشته بود یه چند دقیقه اگه تکون نخوری از جات کفتر رو موهات تخم میذاره. وای یعنی عالی بود. بعد من مردم از خنده این کامنتو خوندم. خیلی خوب بود، یعنی دمت گرم. بچه یه نفر دیگه هست هی میاد برای من کامنت میذاره که خیلی زشتی. خب بعد اسمش ضد آخونده، اسم اکانتش. خب بابا من مثلا من زشتم دارم زندگی میکنم، تو چرا هرس میخوری؟ هرس نخور بابا. اصلا زشت بودن و خوشگل بودن تو این دنیا مفهومی نداره که من زشت تو خوشگل باشه. چیکار کنیم الان؟ فقط اینجا گفتم که بفهمی من کامنتاتو میخونم ولی ضد آخون. کلا برو زندگیتو جمع جور کن. نمیخواد به من زشت بودن و خوشگل بودنم رو یاد بدی. اصلا برای من چیزی که در زندگیم اهمیت نداره همینه. بعد مسئله اینه که تو ضد آخون نیستی که از اون ور اومدی. بهت یاد دادن پول میگیری که اینا رو بنویسی، تو یه سایبری موجود پلید. بعد من بیدی نیستم که با این بادا بلرزم، اینم یادت نره. میگم حالا که صحبت به درازا کشید، من اول از اون کامنت که اگه چند دقیقه تکون نخوری رو کلت کفتر میاد تخم میذاره، خب خندم گرفته بود. خواستم مثلا مثل یه جوک تعریفش کنم، چون خودش هم مثل یه جوک نوشته بود، بامزه بود. بعد رسیدم به اون یارویی که میاد مینویسه هی خودشو پاره کرده که به من بگه تو زشتی. و همینطور که داشتم فکر میکردم دیدم خب بذار حالا که راجع به کامنت ها صحبت کردیم اینم بگم که یه سری هم هستن که الفاظ خیلی بدی رو در رابطه با من به کار میبرن، هی میان فوش میدن یا به من مثلا فاحشه و این چیزا میگن. فقط نمیدونم که چه چیزی توی ویدیوهای من میبینن که اینو به من میگن. خیلی براتون متاسفم. بعد اینکه اگر که من واقعا این چیزی که شما میگین هستم، صفحه من دنبال نکن. برای چی میای تو صفحه من؟ نیا. میدونی؟ و اینکه فکر نکن که با این حرفا، با این الفاظی که به کار میبری چیزی از من کم میکنی. نه، تو خودتو زیر سوال میبری، چون اون کسی که باید منو بشناسه شناخته که تو کانال من حضور داره و منو دنبال میکنه. پس خودتو پاره نکن. من میدونم خودم کی هستم، همین کافیه. و کسی که واقعیت منو بشناسه میدونه من چیم و کیم. پس تا هر چقدر بگی اینقدرم تأثیری نداره. تمام اینا برمیگرده به اون کشف حجابی که من کردم که الان همینجا اعلام میکنم که خوب کردم و از اینکه خودم هستم و از اینکه خود واقعیم شدم خیلی خوشحالم. به خودم میبالم که انقدر قدرت داشتم که تونستم خود واقعیم باشم. خب حالا این حرفا رو ولش کنین. من الان منتظرم که اتوبوسم بیاد و برم، چون به محض اینکه رسیدم اینجا اتوبوسم اینجا بود ولی بهش نرسیدم، رفت. حالا باید ببینم بعدی، فکر کنم یه 5-6 دقیقه دیگه میاد. سوارشم برم. امتحان دارم، امتحان. برام آرزو کنین امتحانم بلد باشم. اگه اونو بلد باشم یعنی زبان ترکی رو بلدم، پس تا لول آدو البته.
وای دم کلاسمونم. بعد اینجا داشتم رد می شدم از این انجیرای ایران که انجیر شیرازی ما میگیم با روش یه حالت سفید آردیه. دیدم این آقاه از زده بود که انجیر مثلا روستا در واقع از ده آورده بود توی وانت میفروخت، خیلی خوب بود. بعد من ازش 1 کیلو خریدم، کیلویی 120 لیر. یه دونه هم مزه، یعنی یه دونه هم برداشتم خوردم، خیلی خوشمزه بود. خلاصه که اینجا انجیر شیرازی کیلویی 120 لیر بنده خریدم. کلی هم دارم حال میکنم چون خونه گردو داریم، میخوام انجیره رو اینجوری توش گردو بذارم بخورم. وای یه ذره خودم رو تقویت کنم. البته من اینجور چیزا رو مصطفی انجیر نمیخوره، معمولا گردو و این چیزا برای مصطفی همیشه میذارم، ولی خب انجیر دوست نداره، انجیر رو برای خودم استفاده میکنم. آقا من رسیدم دم کلاسم، برم امتحانم رو بدم، بعد به شما میگم که خوب بود، بد بود، چی بود. بعد کلاسم با این صحنه مواجه شدم، ببینید. بذار بدونم همه اهل دنیا هنوز نیمه از شب تو، بگو این وطن اگر خسته تن از آن من است، بخوان بی امان که این نیمه جان ایران من است. بگو این وطن اگر خسته تن از آن من است، بخوان بی امان که این نیمه جان ایران من است. اینه که میگیم زن، زندگی، آزادی. مرسی که با من همراه بودین. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. اگه ویدیوهای منو دوست دارید خوشحال میشم که منو به دوستاتون معرفی کنید. خیلی دوستتون دارم. بای بای.